ترکمن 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 هل هل کن هی هی عروس میاد هی هی از شادومات هی هی رونما میخواد هی هی شادومات برو به پیشواز برو برو با صد تا تیرانداز برو دشمن نکنه کمین باشه ای کن اسب تو همش به تاز برو به تاز برو به تاز برو هی جوونای ترکمن سوار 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 همایل کنین فشنگ قطار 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 که داره عروس میاد بخونین با دل شاد که داره عروس میاد